اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مباحثی که بسیار مهم است و ما باید نسبت به زی مباحث یا نسبت به زی موضوعی که میشه در خدمت شما بیان منم، بلکه ما نباید بلکه دنیا اگر طرف از این موضوع توجه میداد و طرف از این چیز که بسیار امپورتنت است توجه میداد، خدا شاید زندگی از ما تبدیل میشد و او موضوعی که یا او مطلبی که در خدمت شما میخوایم بیان کنم و بسیار مهم است، ویلیوز یا ویلیوی هیومن بینگ یا ارزش انسان ها در چی چیز است. شما توقین اگر ما ارزش از خود بفهمی که ما چقدر ارزش دارم، ما چقدر قیمت دارم، ما چقدر امپورتنت هستم از نگاه دین، از نگاه اسلام، از نگاه روایات و از نگاه قرآن ما چی هستم، باید واقعا به عنوان یک مسلمان، به عنوان از اینکه ما مخلوق خدا هستیم، باید واقعا نسبت به این موضوع آگاهی داشته باشیم. لذا در مرحله اول ما میخواهیم یک چند مثال در خدمت شما پیش کنم و او یکی انسان بعضی ارزشی قدر یک بیلدینگ است. مثلا او پورا زندگیشی یا پورا فکرشی، پورا آنوبونشی، تمامی سوچی، تینکینگشی این است که ما در یک خانه بسیار خوبصورت مجلل یا یک خانه بسیار خوشنمای ما زندگی کنم و امور ما حاصل کنم. لذا سوچ یزی قدر یمزی یک بیلدینگ است. لذا روایاتی رونگه که انسان ارزش یا ویلیوشی اینمی قدر بیلدینگ است. اگر بیلدینگ 1 کروڑ قیمت داره یا 2 کروڑ قیمت داره، 4 کروڑ قیمت داره، این انسانم اینمی قیمتشی است و ارزشی است و ویلیوشی است. یک انسان دیگه جوان اگر مثلا که طور پر توخ کنی، او میگه که ما در یک خوبصورت گاڑی که است باید ما او را حاصل کنم یا در زو گاڑی بیرسم، پاجیرو یا مثلا یا نو بنز گاڑی است، قیمت زو علی هر چند باشه، $1,00,000 مثال که طور پر، ای قیمت از این شخص $1,00,000 جور میشه. ویلیو از این شخص مطابق سوچ چی، مطابق همزی لیمیتیشن چی، محدودیت چی، قیمت انسان نگاه روایات اینمیه. بعض ممکنه یک انسان از اینکه کم بالاتر سوچ کنه، مگه ما مثلا دی سی جور شم، دیپتی کمیشنر جور شم، ما میجر جور مشم، ما که است کرنل جور مشم، پورا زندگی خوره سوچی فکرشی در امزی استیج که است رسیدو هسته. البته زو بعد اگر از این استیج یا از این پوست یا از این مقام استفاده کنه بور دیگه کارهای خوب کنه و در جای خوب، لیکن سوچ ازی به عنوان یک مثال که پیش کنم، اگر دزی سوال باشه که ما دمزی رسیدی هستم، بس قیمت از یک قیمت یک دی سی یا یک کمیشنر یا یک اسیستنت کمیشنر است. یک دختر جوان مثلا میگه که ما میس یونیورس جور شدم، خوشنمای جور شدم، او ویلیوشی اینمی میس یونیورس است. یک دختر میخواه مشهوری میخواه، مثلا منی تیک توک از هر طریقه، از هر لحاظ بی‌حیایی بگر یا مثلا چټیات بگر یا مختلف کارهای زشت و پلید را که بگر، ویلیو از او امو کارهای پلید چی است. و خب معلومه که انسان که خدا خلق کرده و از نگاه قرآن، ویلیو انسان دزی محدود چیزهای دنیوی نیست، یعنی دمزی لیمیت این روک نموشه، استاپ نیه، بلکه انسان باید کوشش کنه که ما ویلیو از ما او ویلیو در او جای ما خود رسنده نیستم که لامحدود است، ان لیمیتیشن است، یعنی بسیار وسیع و او از اونجا ما متوجه میشه که هدفی از انسان چیه. گفتم اگر هدف انسان میس یونیورس باشه، مثلا بگم ما میسی جور میشم، ما رونالدو جور میشم، ما یک دکتر جور میشم، حساب دنیوی اینا منم بد است. انسان خب یک خود یک ایدئال جور منه، لیکن به هر حال اینا ختم شده نیست، یک لیمیت داره. یک زمان بود پلی فوتبالر که از برزیل بود و ختم شد، مارادونا که است از بین رفت، کس نامش نمیگیره و همینطور بسیاری از انسان ها رو ما میگرنی
اونها نام شی زوریا آیدیال شی بود و امروز نیست در دنیا، چون ساعت انسان محدود است و انسان که او آیدیال را که برای خود جور کنه یا یک هدفی که برای خود او معین مونه مطابق ازو هدف شی یا مطابق ازو هدف شی ویلیوش که است جور میشه، ویلیوش کرییت میشه. خب اگر انسان هدفش بسیار وسیع باشه، هدف انسان بسیار واسط باشه و که یک هستی خود کنکت کنه یا بگم دینزی شخص سندنی هستم، اونجا دیگه بس انسان امو انلیمیتیشن یا لامحدود چیز او ویلیوش جور میشه. در دین اسلام، در نگاه دین، هدف انسانیه که انسان در خدا برسه، چون خدا بادشاهوں کا بادشاه هسته و یک انلیمیتد هستی هسته و تمام قدرت و تمام اختیارات و زمین و آسمان که کرییت کرده پروردگار عالم. انسان اگر هدف خود بسیار وسیع کنه، هدف انسان که وسیع شد، قیمت انسان، ویلیو انسان هم بسیار وسیع میشه و روایات امیر که انسان باید در خدا برسه. امام علی علیه السلام در نهج البلاغه گفته که مرد یا انسانی که قدر شیر مو بفهمی یا اهمیت شیر بفهمی یا ویلیو شی، او وابسته است به همت یزو. یعنی همت یزو چیه؟ همت یزو اگر لیمیت والا چیزا بود، او دمزو لیمیت محدود قیمتی است. لیکن اگر همت بسیار وسیع بود و انسان در خدا که است باید برسه، که هدف خلقت انسان هم میه که انا لله و انا الیه راجعون، موز از طرف خدا هم دی و طرف خدا پس موری. لذا انسان قیمت چی میشه؟ قیمت خدایی. قیمت چی میشه؟ قیمت خالقیت بودن. خب اگر واقعا انسان در ای کانسپت یا در ای دایرکشن سوچ کنه، انسان که است به زندگیش بسیار تبدیل میشه، مشکلات برش ریزه معلوم میشه، چون همت چی بلند است، مشکلات شیر زمین گیر نمونه. انسان هر کارشی برای خدا هست، چون ما در خدا برسیم. وقتی که انسان ایتر سفر کرد، کارهایشی میشه کارهای خدایی، رنگ خدایی پیدا مونه. وقتی انسان کارهایش رنگ خدایی پیدا کرد، مسائل خانوادگیش درگیر نمونه، مسائل دوستاش درگیر نمونه، یعنی پریشان نمونه، استرس نمیده و انسان کدک لامحدود که بسیار کد انسان نزدیک هم هست، شهرگ انسان هم نزدیک تر است و ذات پروردگار عالم. انسان کد زو خود کنکت مونه، کد زو خود متصل مونه، زندگی برش آسان میشه، خودکشی ها منی معاشره کم میشه. امروز ما در دنیا که میگنی جنگ و جدل ها هست، در دنیا که میگنی کشت و کشتار ها هست، در دنیا که میگنی کرپشن هست، در دنیا که میگنی ناانصافی ها هست، در دنیا که میگنی ریسیزم یعنی قوم پرستی یا نژاد پرستی است. اینها به خاطر ازیه که انسان ها امو ویلیوی اصلی خود فراموش کرده، بلکه همدن در مختلف ویلیوی ریزه محدودها خود را پساو کرده، چون مو اهداف شی و تارگت شی محدود هسته، ویلیوش هم چون محدود میشه، بعضی وقت اینا ممکنه ظلم هم کنه، اینا رشوت هم بخوره، اینا کرپشن هم کنه، اینا ناانصافی کنه و اینها هر بدبختی را میتونه که انجام بده. پروردگار عالم مر توفیق بده که ما اهداف مو وسیع شونه و ذات پروردگار عالم باشه، تا قیمتی از مو، تا ویلیوی از مو هم وسیع باشه و نتایج چی بسیار خوب نتایج داره که آینده در خدمت شما بیان منم. شما حتما چینل از ما سابسکرایب کنید که خوب گواره که ما در خدمت شما میرسند، دونار شما در دیگه بیرسند، نو خود شما مستفید چونین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.